اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه قبل درباره قرائت کتاب در محضر امام سجاد علیه السلام بود. این جلسه تاریخچه قسمت سوم، صفحه 34 کتاب، تحقیق کتاب سلیم رحمت الله علیه به دست ابان رحمت الله علیه. ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه در طول زمانهایی که در بصره یا غیر آن با ائمه علیهم السلام و اصحابشان تماس داشت، آنچه در رابطه با کتاب سلیم رحمت الله علیه و مطالب آن به دست می آورد در محل مناسب آن اضافه می کرد. تأییدات ائمه علیهم السلام را نسبت به احادیث کتاب ثبت می کرد و در چند مورد احادیث جدیدی که ارتباطی با احادیث سلیم رحمت الله علیه داشت به آن اضافه می نمود. البته در همه این موارد کاملا مشخص می کرد که چه مقدار از حدیث از طرف او اضافه شده است. بدین ترتیب نسخه های کتاب سلیم رحمت الله علیه که اکنون در دست ما است شامل تحقیقات ابان رحمت الله علیه، اولین ناقل آن از سلیم رحمت الله علیه است که در حضور ائمه علیهم السلام انجام داده و به کتاب ملحق نموده است. ابان رحمت الله علیه در زمان امام باقر علوم نبیین علیهم السلام و امام صادق علیه السلام. در زمان امام زین العابدین علیه السلام ابان رحمت الله علیه از اصحاب آن حضرت علیه السلام به شمار می آمد و پس از شهادت آن حضرت علیه السلام در زمره اصحاب امام باقر علوم نبیین علیه السلام بود و با اصحاب آن حضرت علیه السلام ارتباط قوی داشت. بعد از آن حضرت علیه السلام در شمار اصحاب امام صادق علیه السلام درآمد و از علمای بزرگ شیعه بود و تا آن لحظه به خوبی از عهده حفظ کتاب سلیم رحمت الله علیه برآمده بود. انتقال کتاب از ابان رحمت الله علیه به ابن عزینه رحمت الله علیه. در این حال که عمر ابان رحمت الله علیه از 70 می‌گذشت، در فکر کسی بود که بتواند کتاب سلیم رحمت الله علیه را به او تحویل دهد تا وصیت سلیم رحمت الله علیه را به خوبی عمل کرده باشد. اتفاق عجیبی که در سال 138 هجری در 76 سالگی ابان رحمت الله علیه اتفاق افتاد این بود که یک شب سلیم رحمت الله علیه را در عالم رویا دید. سلیم رحمت الله علیه نزدیکی مرگ او را خبر داد و گفت: ای ابان، تو در این روزها از دنیا می روی. درباره امانت من تقوا پیشه کن و آن را ضایع مکن و به وعده‌ای که به من در مورد کتمان آن داده‌ای عمل کن و آن را جز نزد مردی از شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام که صاحب دین و آبرو باشد مسپار. این خواب از رؤیاهای صادقه بود، چه آن که 1 ماه از آن نگذشته ابان رحمت الله علیه از دنیا رفت. در پی این رؤیا ابان خود را در مقابل بزرگترین مسئولیت عمر خود دید. او برای تحویل کتاب سلیم رحمت الله علیه عمر ابن عزینه رحمت الله علیه بزرگ علمای شیعه در بصره را انتخاب کرد که یکی از اصحاب امام صادق علیه السلام بود و بعد از آن حضرت علیه السلام در شمار اصحاب امام موسی کاظم علیه السلام درآمد. از آنجا که ابان و ابن عزینه رحمت الله علیهما هر دو از طایفه بنی عبدالقیس بودند، احتمال می رود ارتباط نزدیک آن دو از این جهت هم باشد، گذشته از جنبه عقیدتی که اصل علت ارتباط بود. صبح آن شب که ابان رحمت الله علیه سلیم رحمت الله علیه را خواب دید، با ابن عزینه رحمت الله علیه ملاقات کرد و در رویای شب گذشته را و نیز اجمالی از تاریخچه کتاب شریف را با او در میان گذاشت. سپس کتاب شریف را رسما به او تحویل داد
و او هم مانند سلیم رحمت الله علیه تمام کتاب را برای ابن عزینه رحمت الله علیه قرائت کرد. بدین ترتیب امانت سلیم را به بزرگ مردی از شیعیان امیرالمؤمنین علیه افضل و صلوات المصلین که مورد اعتماد بود سپرد و دقیقاً به وصیت سلیم رحمت الله علیه عمل کرد. ناگفته نماند که ابان رحمت الله علیه مطالب کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه را در طول عمرش برای افراد مورد اعتمادی نقل کرده، ولی کتاب شریف را فقط به ابن عزینه رحمت الله علیه تحویل داده است. وفات ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه بیش از 1 ماه از تحویل کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه به ابن عزینه رحمت الله علیه نگذشته بود که ابان رحمت الله علیه در ماه رجب سال 138 هجری در بصره از دنیا رفت و به حق مسئولیت بزرگ خود در مورد کتاب را به خوبی به انجام رساند. رحمت خداوند متعال بر روح پاکش باد. کتاب سلیم رحمت الله علیه در دست محدثین بزرگ. تا این مرحله کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه از دست مؤلف عظیم الشأن آن به عالمی بزرگ چون ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه و از دست او به بزرگ علمای شیعه در بصره یعنی ابن عزینه رحمت الله علیه منتقل شد. اکنون مراحل بعدی در حفظ کتاب شریف او را پی میگیریم. کتاب سلیم رحمت الله علیه پس از وفات ابان رحمت الله علیه توسط ابن عزینه رحمت الله علیه به دست 7 نفر از بزرگان محدثین رسیده است: ابن ابی عمیر، حماد ابن عیسی، عثمان ابن عیسی، معمر ابن راشد بصری، ابراهیم ابن عمر یمانی، حمام ابن نافع صنعانی، عبدالرزاق ابن حمام صنعانی رحمت الله علیهم. این عده از نسخه اصلی نسخه برداری کردند و از آنجا که با یکدیگر معاصر بودند احادیث کتاب را گاهی به نقل از یکدیگر و گاهی از خود نسخه نقل می کردند. اینان ناقلین اولیه نسخه کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه بودند که نسخه های بعد از روی نسخه های آنان استنساخ شده و تا امروز به دست ما رسیده است. با توجه به مدارک موجود، محدثینی که در مراحل بعد کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه به دستشان رسیده معرفی می‌کنیم. اسانیدی که امروزه کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه را برای ما نقل می‌کند به 7 سند منتهی می‌شود. 4 سند آن به شیخ طوسی رحمت الله علیه و 1 سند آن به محمد ابن صبیح ابن رجا و 1 سند به ابن عقده و 1 سند به شیخ کشی رحمت الله علیه و 1 سند به حسن ابن ابی یعقوب دینوری منتهی می شود. خب تا همینجا کافیه. جلسه بعد درباره سند کتاب هست ان شاء الله تعالی. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال می سپارم. همیاری با الله مع الله یاری رو فراموش نکنین. دعا برای ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و لعنت بر دشمنان و غاصبین خلافت امیرالمؤمنین علیه السلام و جایگاه امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و مدعیان دروغین ولایت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف در این عصر رو در لعنهاتون فراموش نکنید. خدایا تو رو به حق مصائب جانسوز عقیله بنی هاشم حضرت زینب سلام الله علیها و فرق شکافته امیرالمؤمنین علیه السلام، پهلوی شکسته حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها و فرزند سقط شدهش حضرت محسن علیه السلام، جگر سمدیده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت امام مجتبی علیه السلام، سر بریده حضرت سید الشهدا علیه السلام و 2 دست بریده قمر بنی هاشم حضرت ابوالفضل العباس علیه السلام. قسم میدیم که ظهور حجتت و ولی اعظمت حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف رو نزدیک کن. به ایشان علیه السلام اذن خروج عطا کن. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج. خداوند متعال نگهدار شما باشه. اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری.
بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری.